تو این ویدیو میخوایم با هم دیگه آموزش این کیف کلاسیک رو ببینیم که اصلا قرار نبود این شکلی بشه. وقتی داشتم میبافتمش و این شیپ رو پیدا کرد و یک کیف همینجوری که میبینین به ظاهر خیلی خاصه و یک ظاهر خیلی خاص و کیوت و خانومانه و اصلا نمیتونم توصیفش کنم و خب امیدوارم که از آموزشش لذت ببرین و اینکه مرسی که با حمایت قشنگتون بهم انرژی میدین. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این کیف احتیاج داریم به 2 سایز مهره. من از مهره سایز 8 و مهره سایز 10 استفاده کردم که مهره سایز 10 هم تقریباً 200 گرم و سایز 8 هم تقریباً نمیدونم فکر کنم 200-300 عدد و همچنین 25 متر نخ ماهیگیری شماره 7 یک عدد نخچین. برای شروع تقریباً 2 متر نختون رو جدا کنید. 4 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل 4می و یا همون آخری رو بیارین سر نختون توی دستتون نگه دارین. به این شکل سر دیگه نخ رو بیارین و به صورت مخالف وارد همین مهره کنین. 2 انتهای نخ رو به هم بچسبونین و به اصطلاح همسر کنین و بکشین. به این شکل اولین خونمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. برای ادامه بافت وارد یک روتین میشیم. به این شکل که 3 تا دونه مهره برمیدارین. یکیش رو داخل این سر نخ میندازین، یکیش رو داخل اون سر نخ. به این شکل 3می رو بچه‌ها میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ میبافین. به این شکل همسر و بعد میکشین. اینم از دومی خونمون که یه خونه 4 تایی هست. حالا همین روتین رو ادامه میدین. یعنی 3 تا دونه مهره برمیدارین، یکیش رو داخل این سر نخ، یکیش رو داخل اون سر نخ و با 3می میبافین. به این شکل 3مین خونمون هم تشکیل شد. حالا همین روتین بافت رو ادامه میدین تا جایی که نیاز دارین. من چند ثانیه دیگه میام بهتون بگم که تا چقدر ادامه بدین. خیلی خب بچه ها، من بافتم رو ادامه دادم. اینجا من 10 تا خونه رو به این صورت بافتم. الان میخوام برسم به خونه آخرم، خونه 11 برای من. شما هر چقدر که میخواین این بافت رو ادامه بدین بچه، این تعیین کننده کف کارتونه، طول کف کارتون، و خب هر چقدر که میخواین ادامه بدین و بعد بیاین این تیکر رو ببینین. الان به هر مقداری که میخواین ادامه بدین، نختون کوتاه شد، از ویدیو فلسفه اضافه کردن نخ استفاده کنین و خب واسه بافت خونه آخر از ردیف اول 3 تا دونه مهرتون رو بیارین و هر 3 تا رو بندازین داخل یه سر نخ، فرقی نداره کدومو ببافین. 3می رو بیارین سر نختون، توی دستتون نگه دارین و ببافین، محکم بکشین. به این شکل ردیف اول من که شامل 11 تا خونه هست به این صورت تکمیل شد. حالا میخوایم شروع کنیم ردیف دوم. بچه روتین این ردیف رو حواستون باشه، شروعش پایینش خونه‌های وسط که قراره همینجور تکرار کنین و ازش استفاده کنین. واسه شروع ردیف دوم 3 تا دونه مهره بردارین و الان بچه ببینین یه سرنختون به سمت بافتتونه، یه سرنختون به سمت بیرون بافتتون. هر 3 تا رو بندازین داخل این بیرون بافتیه و ببافین. به این شکل خونه اول از ردیف دوممون تشکیل شد. واسه بافت خونه های بعد وارد یک روتین میشیم. به این شکل که بچه‌ها ببینین این نخ پایینه که به سمت بافته، این نخ بالاست که به سمت بیرون بافته. این نخ پایینیه رو از این مهره کناریش رد کنین به این شکل. 2 تا دونه مهره بردارین بندازین داخل نخ بالا و ببافین. محکم بکشین.
به این شکل دومی خونه از ردیف دومم هم تشکیل شد. حالا همین روتین رو تکرار کنین. یعنی چی؟ یعنی نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین، 2 تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل نخ بالا و ببافین. به این صورت سومین خونه از ردیف دوم هم تشکیل شد. همین روتین رو ادامه بدین تا برسین به آخرین خونه از ردیف دومتون. اونجا میبینمتون. خیلی خب بچه‌ام، رسیدم به خونه آخر از ردیف دومم. واسه بافت خونه آخر از ردیف دوم، نخ پایین رو اینجا که از مهره کناریش رد کنین، در وهله اول محکم بکشین و اینجا 2 تا دونه مهرتون رو بردارین و هر 2 تا رو بندازین داخل این سر نخ که به سمت پایین هست و ببافین. به این شکل اینم از تکمیل ردیف دوم. بچه‌ها روتین همین ردیف رو هی تکرار کنین، ردیف روی ردیف ببافین تا جایی که دوست دارین ارتفاع کیفتون باشه. من میرم ارتفاع کیفم که اوکی شد، یعنی مقدار مورد نظرم رو که بافتم، میام که بهتون بگم چجوری ادامه بدین. خیلی خوب بچه‌ها، ببینین من همین شکلی ردیف روی ردیف بافتم. من اینجا خواستم ارتفاع بدنه کیفم 11 تا ردیف باشه. همونجوری که میبینین من 11 تا ردیف اینجا بافتم. خب کف من 11 تا خونه بود، ارتفاعم 11 تا ردیف بود. حالا واسه ادامه بچه‌ها، شما کف اینجا جوری بافتتون رو جلوی خودتون قرار بدین که این کف بدنتون باشه و این ارتفاعش. خب حالا اینجا بچه‌ها از این مهره اول نگاه کنین. این مهره اول نه، این 2 تا مهره بعدی تقریبا 2 متر نخ بیارین و حالا نختون رو از این 2 تا رد کنین به این شکل. میبینین؟ حالا اینجا 2 تا دونه مهره بردارین و بچه‌ها هر 2 تا رو بندازین داخل این سر نخ که به سمت بیرون بافت هست و ببافین. بچه‌ها نختون جدیده، تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد محکم بکشین. به این شکل بچه‌ها اولین خونمون اینجا تشکیل شد. میبینید؟ به این صورت. حالا خونه های بعد رو وارد یک روتین میشیم به این شکل که همون روتین معروفمون، نخ پایین، این نخ از مهره کناریش رد میشه، داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافت میشه. به این شکل هم از دومی خونه. حالا همین روتین رو ادامه بدین تا جایی که بهتون میگم. من چند ثانیه دیگه بهتون میگم تا کجا ادامه بدین این بافت رو. خیلی خب بچه‌ها، من همین شکلی بافت رو ادامه دادم به این صورت که میبینین و الان رسیدم به اینجا. بچه‌ها ببینین از اون سمت که دیدین چه شکلی شروع کردیم، حالا این سمت این 2 تا دونه مهره که اینجا واسهتون علامتش گذاشتم، خب به این 2 تا نگاه کنین. از این ور که بشمارین اولی نه دومی سومی از این سمت به این 2 تا دونه مهره که نخ پایینتون رسید، اینجا نخ پایین رو همزمان از هر 2 تای این مهره رد کنین و بکشین. حالا اینجا یه دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدومو، با سر دیگه نخ محکم ببافین. به این شکل بچه‌ها حالا اینجا این نختون بذارین. نکنین الان توی همچین موقعیتی هستیم به این شکل. اینجا این نختون که به سمت این ور هست رو، این به سمت بیرون بافت هست یه جورایی رو، از این مهره نگاه کنین، از این مهره رد کنین. یه جورایی میشه آخرین مهره کف.
رد کنین به این شکل. حالا 2 تا دونه مهره بردارین بندازین داخل همین سرنخ و ببافین. خیلی خوب بچه‌ها، می‌بینین اولین خونه از این قسمت انگار مثلا این ردیف اول بود، حالا رفتیم ردیف دوم. از این به بعد رو با همون روتین همیشگی نخ پایین از مهره کناریش رد میشه. دو تا دونه مهره میندازیم داخل نخ بالا و میبافیم. محکم میکشیم به این شکل بچه‌ها و حالا همین روتین رو ادامه میدیم تا برسیم به آخر این قسمت. اینجا این گوشه. خیلی خوب بچه‌ها، من رسیدم به این گوشه. اینجا نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد کنین. به این صورت اینجا یه دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدومو، با سر دیگه نخ محکم بکشین. به این صورت این تیکه از بافتمون همین شکلی که میبینین تشکیل شد. من اینجا میرم 2 سرنخم رو بین بافت رد کنم و بچه‌ها من میرم رد میکنم، یه تیکه دیگه هم همین شکل میبافم، دقیقاً همین شکلی که از اول ویدیو تا الان بافتیم رو ببافین و بیاین که با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خوب بچه‌ها، ببینین من هر 2 تا تیکه رو بافتم و الان کاری که اینجا می‌خوایم بکنیم این 2 تا تیکه رو به هم دیگه وصل کنیم. برای این کار تقریبا دوباره 2 متر نخ جدا کنین و بچه‌ها ببینین این قسمتتون همین شکلی جلوی خودتون قرار بدین. این کفشونه به این شکل و حالا ما از اینجا می‌خوایم شروع کنیم، از این 2 تا مهره ابتدای هر تیکه. نختون رو بیارین و بچه‌ها از این اول از این تیکه رد کنین، از این مهره به این صورت. الان یه نخ داریم به سمت باف، یه نخ به سمت بیرون باف. داخل اون بیرونیه یه دونه مهره بندازین به این شکل و حالا همین سرنخ رو از این مهره قرینه مهره شروعمون توی اون سمت رد کنین به این صورت. میبینینش این مهره رو. حالا اینجا یه دونه مهره بیارین بندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ ببافین. نخ جدیده تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. به این صورت اولین خونه رابطمون اینجا تشکیل شد. حالا واسه ادامه بافت وارد یک روتین میشیم به این شکل که بچه ببینین الان نخ سمت راست، این نخ سمت چپ، هر 2 تا رو از مهره‌های کناریشون رد کنین و اینجا یه دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ همسر کنین و بکشین. به این شکل دومین خونه رابطمون تشکیل شد. حالا همین بافت رو، همین ادامه بافت رو با همین روتین این خونه برین، یعنی نخ سمت چپ و راست از مهره کناری رد میشه، با یه مهره بافت میشه همین شکلی ببافین. اون پایین رو هم دقیقاً با همین روتین ادامه بدین تا کل این کیف به هم دیگه به این شکل وصل شه و حالت کیف تورش رو بگیره. من میرم میبافم و تموم شد میام پیشتون.